20 دسامبر به عنوان روز جهانی همبستگی بشر گرامی داشته می شود که نمادی برای ترویج اتحاد جهانی در مسیر بهبود کیفیت زندگی انسانها و مبارزه با چالش‌هایی همچون جنگ، فقر، گرسنگی و بیماری می باشد. این مناسبت فرصتی است برای تاکید بر اهمیت حقوق برابر و عدالت اجتماعی، زیرا همبستگی می‌تواند شکاف‌های اجتماعی را ترمیم کند، رنج‌ها را کاهش دهد و جهانی مبتنی بر انصاف و شمول‌پذیری خلق کند، به ویژه در شرایطی که بحران‌های متعدد جهان را فرا گرفته است. در این برهه حساس، به دلیل پیش‌داوری‌ها، وجود کلیشه‌ها و ناآگاهی از کرامت انسانی و حقوق فطری، مردم از تعاملاتی مبتنی بر وحدت و آزاداندیشی خودداری می‌کنند. در نتیجه، مفهوم همبستگی تنها در قالب یک شعار باقی می‌ماند و مشکلات بنیادین بشر هرگز حل نخواهد شد. مکتب عرفان کیهانی حلقه با معرفی تفکر اینتر یونیورسالیسم که به معنای ارتقای سطح تفکر و هویت انسان در سطح هستی وطنی است، بستری برای تحقق اتحاد و همبستگی ایجاد کرده است. این تفکر با تأکید بر کرامت انسانی و بررسی جایگاه انسان در هستی، نشان می‌دهد که بشر در نقطه‌ای قرار دارد که به احیای عمیق هویت اصلی خود بر اساس درک تن واحده نیازمند است. انسان باید برای نجات خویش بر فراز همه محدودیت‌های قومی، قبیله‌ای، نژادی و ملی قرار بگیرد و از طریق روی آوردن به معنویت و شناخت جایگاه هستی وطنی خود را متعلق به یک هستی واحد بداند. همبستگی واقعی زمانی ایجاد خواهد شد که همه انسان‌ها به ادراک تن واحد نائل آمده و بشر بر اساس دیدگاه اینتر یونیورسالیسم یا هستی وطنی به دنبال اتحاد و همبستگی بر روی کره زمین باشد. حقوق بشر به عنوان یکی از مهمترین نیازهای اساسی انسان، رابطه تنگاتنگ و مستقیمی با مفهوم همبستگی دارد. بنابراین هر فرد باید از حقوق مسلم خود آگاه باشد تا بتواند در برابر کسانی که به دلیل قدرت طلبی و منافع شخصی حقوق اولیه انسانها را نقض کرده و موجب کثرت در ابناء بشر می‌شوند، مقاومت نموده و با حفظ هویت اصلی خود که تأثیر گرفته از دیدگاه اینتر یونیورسالیسم میباشد، اجازه سوء استفاده به آنان را ندهد. انسان در طول تاریخ در پی غرق شدن در جزئیات بی‌ارزش و اهداف قدرت طلبانه روز به روز درگیر کثرت شده و با از دست دادن هویت اصلی خود از همبستگی با سایر اجزای هستی و از جمله سایر انسانها بی‌نصیب مانده است. کمال و تعالی انسانها در گرو درک باطنی و شهودی تن واحده هستی است و وحدت و همدلی آنها میتواند در این راستا باشد و به تحقق آن کمک کند. اما به هیچ وجه کافی نیست. هدف عرفان حلقه صرفاً نزدیکی انسانها به یکدیگر نیست، بلکه این نزدیکی در راستای هدف بزرگتر درک تن واحده هستی و نفس واحده و پس از آن ادراک شهودی و خداشناسی عملی است. بدون این نگرش، احترام تنوع فرهنگ‌ها، تمدن‌ها، رنگ‌ها، نژادها، ادیان و جنسیت‌ها غیر ممکن خواهد بود. تا زمانی که انسان‌ها نتوانند با درک درست از خود و جهان به عنوان یک سلول تن واحده به یکدیگر نگاه کنند، احساس بیگانگی و فاصله همیشه باقی خواهد ماند. تفکر اینتر یونیورسالیسم تا تفکری نیاد، تا اندیشه‌ای نیاد و به تدریج حاکم نشه، غالب نشه، مثل حقوق بشر که دیگه الان کاملا جا افتاده. کاملا که نه، خب هنوز ملت ما خب خیلی هنوز حقوق بشر واقعا نمیدونن، خبر ندارن، ولی در سطح و سطوح سیاستمداران حرفه‌ای میگن و خب خیلی از طبقات به هر حال روشن فکرمون دیگه حقوق بشر رو میدونن که لازمه و ضروریه
ولی توده های مردم هنوز خب خیلی ممکنه ندونن. باید همونطور که اونجا افتاده این تفکرات هم مثل تفکر اینتریونیورسال هم جا بیفته که موضوع تن واحده هستی، ارتباط پیوستگی، همبستگی و ارتباط و اینها جا بیفته و ما درک بکنیم که این پیوستگی ها و همبستگی ها رو و فکرمون، هویتمون از سطح قبیله و شهر و روستا و نمیدونم اینها که کشور بیاد بالا. کشور رو داریم، کشور که مال ماست، موتن ماست، ولی در این حال باید به فکر زمین هم باشیم. فقط به فکر کشور بودن لازمه ولی کافی نیست. پس در واقع این تفکر من اینجا زندگی میکنم ولی به فکر اونم که تو آفریقا هستم، به فکر همه هستم، به فکر جاهای دیگه همینجوری. این موضوع، این پیوستگی، این همبستگی، اینها یواش یواش بتونه زمینه‌های فکری رو فراهم بکنه برای اینکه انسان به همدیگه نزدیکتر بشه، به انسان راحت‌تر بتونه با فهم یه چیزایی مثل هوشمندی حاکم بر کیهان، موضوع تقریب مذاهب و نمیدونم این چیزا بالاخره یه واقعیتیه